سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این جلسه میخوایم در مورد مفهوم گام در موسیقی صحبت کنیم. گام در موسیقی یعنی الگوی انتخاب نوت‌های یک اکتاو. ما تا اینجا یاد گرفتیم که یک اکتاو موسیقی به 12 تا نیم پرده موسیقایی تقسیم میشه. حالا آهنگسازها و موسیقیدانها برای ساخت قطعات موسیقی نمیتونن 12 تا نوت یک اکتاو رو انتخاب کنن، بلکه اونا فقط اجازه دارن 7 تا از این نوت‌ها رو انتخاب کنن و آهنگ‌هاشون رو بسازن. این رو میتونید شبیه نقاشی در نظر بگیرید که یک مداد رنگی 12 رنگ در اختیار داره، اما فقط اجازه داره 7 تا از اون رنگ‌ها رو انتخاب کنه و نقاشیش رو بکشه. آهنگسازها هم دقیقاً به همین شکل هستن، یعنی نمیتونن از 12 تا نوت یک اکتاو استفاده کنن به دلیل اون مبانی موسیقی. اونها فقط باید 7 تا از این نوت‌ها رو طبق یک الگوی انتخاب کنن و توی اکتاوهای بالاتر یا پایین‌تر اون الگو رو ادامه بدن و آهنگشون رو بسازن که بهش گفته میشه گام. یعنی گام توی موسیقی یعنی اینکه ما یک نوتی رو به عنوان مبنا در نظر بگیریم و طبق یک الگوی حرکت کنیم تا دوباره به همون نوت توی اکتاو بالاتر یا اکتاو پایین‌تر برسیم. به این گفته میشه گام. حالا توی موسیقی کلاسیک دو تا گام معروف وجود داره که بهش گفته میشه گام مینور و گام ماژور. توی موسیقی ایرانی به دلیل وجود رب پرده ها ما الگوهای بیشتری داریم. یعنی مثلا تو موسیقی ایرانی 7 دستگاه موسیقی هست که شبیه گام ها در موسیقی کلاسیک هستن، چون توی موسیقی ایرانی ما رب پرده ها داریم، به خاطر همین اجازه بهمون میده که الگوهای بیشتری رو داشته باشیم برای انتخاب نوت‌های موسیقی. پس تو این جلسه اولش با مفهوم گام در موسیقی آشنا میشیم و بعد یک پروژه خیلی جالب با کمک اسکرچ در مورد گام ها میسازیم تا یواش یواش گوشمون به گام های موسیقی آشنا بشه. یعنی اون نوتی که به عنوان مبنا در نظر گرفته میشه و بعد الگویی که حرکت میکنیم تا دوباره به همون نوت توی اکتاو بالاتر یا اکتاو پایین‌تر برسیم. لطفا این جلسه رو با دقت ببینید و این پروژه‌ای که توی اسکرچ میسازیم رو خودتون هم بسازید و باهاش تمرین کنید. تو جلسات قبل یاد گرفتیم که یک اکتاو موسیقی که یعنی 2 برابر شدن فرکانس صدا یا نصف شدنش به 7 فاصله موسیقایی تقسیم میشه که میشه 7 نوت اصلی موسیقی دو ره می فا سل لا سی دو که میشه یک اکتاو. این رو گفتیم میتونیم شبیه یک مداد رنگی 7 رنگ در نظر بگیریم. بعد گفتیم که موسیقیدان‌ها فاصله بین بعضی از نوت‌های موسیقی رو معادل یک پرده در نظر گرفتن و نصفش کردن، گفتن 2 تا نیم پرده. مثلا 2 تا ره یک پرده، پس میشه به نصفش کرد، میشه 2 تا نیم پرده، یا دو دیز یا ره بمول، فرقی نمیکنه. ره تا می یک پرده، اما می تا فا میشه نیم پرده، به خاطر همین نصف نشده. و همینطور سی تا دو هم معادل نیم پرده است، به خاطر همین بینشون نوتی وجود نداره. انگار یک اکتاو موسیقی به 12 صدا تقسیم شده، 7 تا نوت اصلی، 5 تا نیم پرده. مثلا بین این مداد رنگی ها انگار یه رنگ دیگه هم ایجاد کنیم، مداد رنگی 7 رنگمون رو بکنیم 12 رنگ. حالا موسیقیدان ها برای اون زیبایی موسیقی و اینکه آهنگاشون خیلی شلوغ نباشه از نظر صدا، نمیان از همه 12 تا نوت یک اکتاو استفاده کنن، بلکه از 7 تاش استفاده میکنن. یا مثلا تو موسیقی شرق آسیا مثل ژاپن از 5 تاش استفاده میشه، اما تو موسیقی کلاسیک و موسیقی ایرانی از 7 تا نوت یک اکتاو استفاده میکنن برای ساخت موسیقی. حالا میتونه همون 7 تا توی اکتاوهای بالاتر و پایینتر هم استفاده بشه، اما از یک اکتاو انگار از 7 تا نوتش استفاده کردن. مثل این میمونه که یک نقاش از مداد رنگی 12 رنگی که در اختیار داره فقط 7 رنگش رو انتخاب کنه و نقاشیش رو بکشه. موسیقیدان‌ها و آهنگسازا هم به همین شکلن، یعنی از 12 تا صدای یک اکتاو 7 تا صداش رو انتخاب میکنن و آهنگشون رو میسازن. حالا الگویی که باعث انتخاب این 7 تا از بین 12 تا صدا میشه رو بهش گفته میشه گام،
که توی موسیقی کلاسیک 2 تا گام اصلی داریم، گام ماژور و گام مینور. اینا از نظر حال و هوا و اون حس و حال موسیقی با هم فرق میکنن. گام ماژور یعنی از یک نوتی به عنوان نوت مبنا که شروع کردیم، 1 پرده 1 پرده، نیم 1 1 1 نیم، این الگوی گام ماژور هست، انتخاب نوت ها و اون نوت به نوت همنام خودش میرسه. اما توی گام مینور دقت کنید الگو فرق میکنه، میشه 1 پرده نیم 1 1 نیم 1 1، این الگوی گام مینور هست و نوت مبنا اسم اون گام میشه و مثلا بهش گفته میشه گام مینور یا ماژور. مثلا برای می الان میتونیم مثلا می مینور رو اگه بخوایم بسازیم گفته که 1 پرده، پس می تا فا نیم پرده است، فا تا سل بمول نیم پرده است، پس می اینجا میاد میشه فای دیز یا سل بمول، این میشه 1 پرده. بعدش گفته نیم، پس نیم میاد اینجا میشه نوت سل. بعدش گفته معادل 1 پرده، پس اینجوری میشه 1 پرده 1 پرده و دوباره نیم پرده، اینجا میبینید نیم پرده میشه. پس این الگوی حرکت گام مینور هست از می، انگار ما داریم نوت های می مینور رو اینجا روی این پیانو مشخص میکنیم. حالا توی اسکرچ ما برای هر نوت موسیقی یک شماره داریم دیگه و وقتی که اون شماره اسکرچ به علاوه 2 میشه 1 پرده موسیقی، وقتی که به علاوه 1 میشه نیم پرده. پس الگوی ساخت گام ماژور توی اسکرچ میشه این الگو، یعنی یک شماره به ترتیب به علاوه 2 بشه به علاوه 2 بشه و همینجوری بره جلو. و توی گام مینور شماره اسکرچ طبق این الگو باید با این عددها جمع بشه تا بتونیم گام مینور رو توی اسکرچ بسازیم. حالا من 3 تا خط نوت موسیقی رو از بین آهنگ‌های مختلف اینجا گذاشتم و توی اسکرچ درستشون کردم برای اینکه این الگوهای گام ماژور و مینور رو با هم خوب بررسی کنیم. الان اینو کوچیک میکنم میذارمش کنار اینا. این بخش مربوط به خط اول هست. خب نوت‌هاش رو به ترتیب چیدم و تکراریاشو حذف کردم. ببینید از نوت ر شروع میشه، خب تکراریاش حذف شده، بعد دوباره می و همینجوری رسیده به نوت ر اکتاو بالاتر، یعنی اینجا نوت ها چیده شدن. 2 تا نوت هم که دیز شده یعنی نیم پرده شده، یکی دو که منم اینجا نوشتم 73 و یکی فا که اینجا نوشتم 66، یعنی طبق این قوانین. حالا اینجا رو خوب گوش کنید. ببینید از نظر حال و هوا یک حال و هوای خاصی داره. حالا ما الگوش رو که پیدا کنیم میشه به علاوه 2 به علاوه 2 1 2 2 2 1. پس متوجه میشیم که این توی گام ماژور هست. از چه نوتی شروع میشه؟ از نوت ر. پس به این بخش گفته میشه ر ماژور. حالا ممکنه توی این موسیقی مثلا چند تا نوت از این نوت ها نباشه، انگار چند تا از این بلوک ها رو حذف کنیم. این مهم نیست، مهم گام موسیقیه، این که از چه نوتی شروع میشه و به چه نوتی میرسه با چه الگویی. اگه یکی دو تا از این نوت ها هم بینش نبود این مهم نیست. حالا برای خط دوم مثلا از کوچکترین نوت سل بوده که منم نوشتم 67 و به ترتیب نوت ها رو گذاشتم و رفتم بالا تا تکراریاش رو هم حذف کردم. 2 تا نوتش هم بمول شده. ببینید نوت سی و نوت می بمول شده. حالا اینجا خوب گوش کنید. ببینید اصلا فرم موسیقی حال و هواش عوض شد. حالا میخوایم گامش رو پیدا کنیم. میبینیم این به علاوه 2 به علاوه 1 2 2 2 1 2 2. پس متوجه میشیم که الگوی این موسیقی تو گام مینور هست. از چه نوتی شروع میشه؟ سل. پس به این موسیقی گفته میشه سل مینور. و خط سوم هم هیچ بمول و دیزی نداره، ولی وقتی که گامهاش رو مشخص میکنیم اینجا رو دقت کنید از نوت 69 شروع میشه، یعنی لا. کوچکترین نوتش لا هست، دوباره به لا میرسه و تکراریاش هم که حذف کردم. ولی الگوش رو که پیدا میکنیم میبینیم میشه 2 1 2 2 1 2 2. پس متوجه میشیم که این توی لا مینور ساخته شده.
هیچ بمول دیزی نداره، نوت شروعش لا هست و گامش مینور، پس میشه لا مینور. از نظر حال و هوا و اون حس و حال موسیقی هم که متفاوت هست. درست شد؟ پس به اینها گفته میشه گام در موسیقی. خب حالا شاید براتون سوال پیش بیاد که اصلا گام مینور و ماژور چه تأثیری توی موسیقی داره. من یک جلسه‌ای در مورد موسیقی و احساسات صحبت کردم و این کلیپ رو بهتون نشون دادم. گفتم که موسیقی میتونه احساسهای مختلفی رو توی ما به وجود بیاره. مثلا موسیقی باعث شادی بشه یا مثلا باعث ناراحتی بشه، یک احساس غم رو به وجود بیاره، هیجان یا مثلا ترس. ببینید احساسهای مختلف رو میتونه توی انسان به وجود بیاره موسیقی. تأثیر گام‌ها اینجاست، یعنی گام‌های موسیقی یک حال و هوای متفاوتی رو ایجاد میکنه. من یک کلیپ جالبی رو توی کانال یوتیوب آقای سهراب بهراد دیدم. با اجازهشون یه بخشایی از این کلیپ رو به شما نشون میدم برای اینکه گام مینور و ماژور رو بهتر درک کنید. ببینید الان این حال و هوایی که این موسیقی ایجاد میکنه رو خوب گوش کنید. حالا به این یکی گوش کنید ببینید. اصلا یه حال و هوای متفاوتی داره. فرق این دو تا فضا چی بود؟ اولیه که خب گفتیم خیلی غم انگیز و دومیه خیلی امیدبخش و کودکانه. یه بار با هم دیگه میزنم. ببین این اولیه بود. دومیه این بود. اونی که کودکانه است، اونی که آدم رو شاداب میکنه و اونی که یه همچین فضای امیدبخشی داره ماژور هستش و اونی که غم انگیزه و حس عمیقی میده مینور هستش. البته من بمونم، من مینوره رو خیلی دوست دارم. تو موسیقی ما 95% آهنگا مینوره. معنی شاد و غمگین نمیشه روش گذاشت. ببینید موسیقی میتونه برقصونه شما رو، ولی وقتی تو بحر آهنگ میرین ملودی غمگینه، پس ریتم ربطی به موزیک نداره. حالا من اتفاقا از موسیقی ایرانی هم مثال بزنم. خب حالا توی ادامه این کلیپ ایشون میاد و از موسیقی های معروف ایرانی مثال میزنه برای اینکه ما ببینیم که کدوم آهنگ ها توی گام مینور و کدوم آهنگ ها توی گام ماژور ساخته شدن. حالا من یک دوتاشو اینجا بهتون نشون میدم. تو گام مینور هست. ببین قشنگ ملودی غمگینه، یعنی یه خورده من آروم‌تر بخونم میشه باش گریه کرد. حالا بریم ماژور ریتمیک مثل آهنگ معروف مثلا انوشیروان روحانی تولد. عشق شادی شام و نگاه که واسط میشه که چیکه چیکه راه همه رو بیا شیرین کن بیا کیکو به خب حالا من لینک این ویدیو رو براتون میذارم، حتما ببینیدش، خیلی جالب هست و درک خیلی خوبی نسبت به حال و هوای گام‌های مینور و ماژور توی موسیقی بهمون میده و خیلی ممنون از آقای سهراب بهراد عزیز که این توضیحات جالب رو در مورد گام مینور و ماژور دادن. حالا اگر بخوایم با کدنویسی اسکرچ گام ماژور و مینور رو بنویسیم، باید شماره نوت موسیقی توی اسکرچ رو به ترتیب با این عددها جمع کنیم برای گام ماژور و با این عددها جمع کنیم برای گام مینور. اینجا خیلی موسیقی با ریاضی ترکیب میشه. ما یک شماره نوت موسیقی داریم توی اسکرچ که میتونیم با این عددها به ترتیب جمعش کنیم تا گام ماژور ساخته بشه و با این عددها جمع کنیم تا گام مینور ساخته بشه. پس میتونیم توی اسکرچ اینجا مثلا یه بلوک نوت دیگه میذارم، میگم وقتی که 60 باشه باید از این بلوک عملگر استفاده کنیم برای گام ماژور. میشه 60 به علاوه 2، بعدیش میشه 60 مثلا به علاوه 4.
اما بعدیش باید بشه به علاوه 5. چرا؟ چون اینجا به علاوه 1 میشه. بعدش دوباره 2 تا به علاوه 2 داریم که میشه 60 به علاوه 7، 5 به علاوه 2 دیگه به علاوه 9، اینجا میشه به علاوه 11، اما آخریش میشه به علاوه 12. به خاطر چی؟ به خاطر این آخری به علاوه 1 میشه. الان این میشه الگوی گام ماژور از نوت 60 یا نوت 2. درسته؟ حالا من اینو میتونم تبدیلش کنم به یک تابع دیگه. اینجا میزنم make block، اینجا مینویسم ماژور اسکیل، بعد یه دونه اینپوت بهش میدیم، اینجا مینویسیم نوت نامبر به معنی شماره نوت. اینو میذاریمش اینجا. حالا اینا رو دیگه باید یکی یکی بچینیم توی اینا. خب الان این الگوی گام ماژور ساخته شد. مثلا من میگم ماژور رو از نوت شماره مثلا 63 بسازه. این گام ماژور هست از نوت شماره 63. حالا بریم سراغ گام مینور. دقیقاً برای مینور هم ما باید از این کمک بگیریم. یه دونه به علاوه 2 به علاوه 1، 2 تا به علاوه 2، 1، 2 تا 2. دقت میکنید این الگوی گام مینورها هست. پس دقیقاً میتونیم اینجوری، من از این بلوک عملگر استفاده میکنم، به علاوه اینو میذارم اینجا دیگه. این دفعه این از این میک بلاک استفاده میکنیم، یه دونه دیگه میسازیم، میگیم مینور اسکیل، بعد یه دونه اینپوت بهش میدیم نوت نامبر. تا میرسیم به 12 که دوباره میرسیم به خود نوت اولیه. این شد الگوی ساخت گام مینور. حالا کافیه یک عدد بهش بدیم، مثلا بگیم گام مینور رو از شماره مثلا 68 شروع کن. این گام مینور بود از نوت 68. حالا میخوایم این گام ها رو تبدیل کنیم به یک برنامه، یعنی تبدیلش کنیم به یک برنامه گرافیکی که ما ببینیم روی دکمه های پیانو گام مینور و ماژور چجوری ساخته میشه. برای ساخت پروژه گام ها توی اسکرچ من یک تصویر رو آماده کردم. شما با دکمه پرینت اسکرین کیبوردتون از این عکس بگیرید و روی کامپیوتر ذخیره کنید و به عنوان حالت نمایش یا کاستوم این کیبورده اون رو انتخابش کنید. ببین میام توی بخش کاستوم، بعد اینجا آپلود رو میزنم و اون عکس رو اینجوری واردش میکنیم. حالا دیگه این عکس کیبورد رو هم که لازم ندارم. اگر خواستید میتونید اینجوری مثلا تبدیلش کنید به وکتور و یه مقدار هم بزرگترش کنید. الان این نوت های موسیقی رو ما توی صفحمون داریم. حالا برای اینکه اون کاربری که میخواد اون گام ها رو بسازه خب شماره نوتش رو وارد کنه، باید یک حالت پرسش و پاسخی اتفاق بیفته که طبق این گام های ماژور و مینور شروع کنه به ساخت گام. ببینید از این 2 تا این 2 و از این 2 تا این 2 تا اکتاب موسیقی که باید شمارش رو کاربر وارد کنه تا گامش ساخته بشه. برای این کاری، چنین کاری توی اسکرچ ما پرسش و پاسخ داریم. ببین اینجا میتونیم سوال بپرسیم. مثلا سوالمون چجوری باشه؟ نوت نامبر، بعد یک علامت سوالم جلوش میذارم. این نوت نامبر وقتی که میزنیم این سوال رو از همون میپرسه و اون جوابی که میدیم مثلا میگیم 60. خب جواب که میدیم توی پاسخ ذخیره میشه. ببینید الان اینجا توی پاسخ نوشته شده 60، یعنی اون شروعش از نوت 60 باشه. پس میتونیم اینو بذاریمش اینجا و اینو بذاریمش اینجا. حالا میگیم که وقتی که پرچم سبز کلیک شد این سوالو بپرس. ببینید این سوالو بپرس. حالا باید اینجا مشخص کنیم که میخواد طبق گام مینور یا ماژور این گام رو بسازه. برای چنین کاری باید یک متغیر درست کنیم. اینجا یک متغیر درست میکنم، اسمشو میذارم اسکیل به معنی گام. خب بعد اینجا روش کلیک راست میکنم، میگم لارج رید اوت که بزرگ باشه. حالا
باید 2 تا دکمه داشته باشیم که با فشار دادن این دکمه ها گاممون عوض بشه. پس اینجا توی اسپرایت ها من از این دکمه استفاده میکنم، توی کاستومش اینجا می نویسم ماژور. حالا سایزش رو یه مقدار کوچیک‌تر میکنمش 90% یا 80% و میذارمش اینجا. حالا وقتی که روی این شکلک یا این دکمه کلیک میشه چه اتفاقی میفته؟ ببینید اینجا میگم وقتی که روی این شکلک کلیک شد، خب محتویات متغیر اسکیل رو بکنه ماژور. درست شد؟ این میشه ماژور. ببین اینجا شد ماژور. حالا برای مینورش هم یه چنین چیزی میخوایم دیگه. پس روی این کلیک راست میکنم، دوپلیکیت، اینجا توی کاستومش مثلا اینو انتخاب میکنیم، یه رنگ دیگه، مثلا حالا یه رنگ دیگه بهش میدیم اینجوری. بعد توی کد نویسیش میگم وقتی که این کلیک شد متغیر اسکیل بشه مینور. خب اینم که میذاریمش اینجا. حالا توی کد نویسی این کیوردمون خب اینجا باید از شرط استفاده کنیم. بگیم اگر، اینجا رو دقت کنید، شرط اگر توی اپراتورها اون جوابی که اون متغیر اسکیل ماژور بود، اسکیل ماژور اجرا بشه. اگر مینور بود این یکی اجرا بشه. طبق چی؟ طبق جواب. بعد میکنمش ماژور. بعد دوباره پرچم سبز میگه از کدوم نوت شروع کنم. میگم مثلا نوت 65 از فا شروع کن. گام ماژور فا رو برامون درست کرد. حالا از نظر گرافیکی هم میتونیم کارهای جالبی بکنیم. یعنی مثلا موقعی که این گام رو داره برامون موسیقیش رو اجرا میکنه، این مداد رنگی ها مثلا از این جعبه بیان بیرون، مداد رنگی اون نوت ها. خیلی کارهای جالبی میشه کرد. خودتون هم با خلاقیت خودتون میتونید کارهای دیگه هم انجام بدید. من برای درست کردن یه چنین چیزی دقت کنید، این کیبورد که انتخاب باشه توی کاستومش، خب این حالت اولیه رو اسمشو میذارم 1، اسمشو گذاشتم 1. بعد روش کلیک راست میکنم، دوپلیکیت رو میزنم، اسم این یکی رو میذارم 60، یعنی دقیقاً برابر نوت 2 60. حالا برای اینکه اون مداد رنگیه بیاد بیرون، خب اینجوری روش زوم میکنیم و شروع میکنیم به ترسیم اون مداد رنگیه. از این استفاده میکنم، یک مستطیل مثلا اینجوری رسم میکنیم، یک مستطیل اینجوری عرضش هم متناسب باشه قشنگ. بعد رنگش چجوری باشه؟ رنگش رو از این رنگ استفاده میکنم، اینجوری رنگ قرمز بهش میدم. بعد دوباره یه مستطیل دیگه به عنوان اون قسمت بالای مداد که اینجوری میتونیم مثلثش کنیم با این دکمه، این مثلث. رنگش رو هم که اینجوری روی این کلیک میکنم، این و این رنگ رو بهش میدم. حالا یه مثلث دیگه هم میخوام برای نوک مداد. یه مقدار باید زوم کنیم دوباره اینجا. از این استفاده میکنم برای اینکه اینو تبدیلش کنم به مثلث و رنگش رو هم که میدم رنگ قرمز. حالا اینو میذاریمش اینجا. اینم که اینجوری میتونیم قشنگ نوکش رو جابجا کنیم که خیلی قشنگ بشه مداد رنگیمون. حالا اینجوری که شد، خب بعد میتونیم اینجا هم یک دایره بذاریم، یه دایره مثلا قرمز، یه دایره قرمز هم میذاریم اینجا روی نوت 60. اینم که میاریم میذاریم سر جاش. اینو من پاک کنم، این اشتباه کشیدم، اینو پاکش میکنم. بعد از این دکمه استفاده میکنیم، اینو میذاریمش روی این مداد رنگی قرمز. اسمش هم که حتما شماره 60 باشه. دقت کردید این میشه مداد رنگی شماره 60 انگار اومده بیرون، نوت 2. حالا دوباره روش کلیک راست، دوپلیکیت، این دفعه میزنمش اسمش رو 61. بعد بدون اینکه جابجاش کنید شروع میکنید به تغییر این رنگ ها.
دقت کنید اینو انتخابش میکنم، رنگش از این قطره چکونه بشه این نارنجیه، اینجا بشه این نارنجیه و این هم باید بشه نارنجی. ببینید یه مقدار باید از زوم خارجش کنم که اون قطره چکونه رو اینجا داشته باشمش. از این قطره چکونه استفاده میکنیم و میذاریمش این رنگ نارنجی. حالا برش میداریم میاریمش میذاریمش اینجا. درست شد. این خودش رو هم که میاریم میذاریم روی این مداده. پس الان اینو درست کردم. حالا میریم سراغ شماره 62. ببینید نوت شماره 62 ره. حالا ببینید الان اینجا این حالت اولیه است. اینجا رو دقت کنید، اینجا رو، این حالت اولیه است. بعد این نوت 60، این نوت 61، این نوت 62. همینجوری انگار دارن اینا به ترتیب میرن جلو. خب حالا برای بعدیش هم من 63 رو درست کنم دیگه. بقیهش رو دیگه فیلم رو قطع میکنم تا سریع بسازمشون رو به کلاسمون ادامه بدیم. اینجا 63، ببینید 63. خب انتخابش میکنم، تغییر رنگ قطره چکون این. بعد اینجا هم انتخاب، تغییر رنگ قطره چکون این یکی رو انتخاب میکنم. این دایرهش هم اینجوری، تغییر رنگ قطره چکون این یکی. اینو برش میدارم میارمش میذارمش اینجا، اینم میذارمش اینجا. درست شد. اینم شد 63. حالا من تا انتها بسازم و به کلاسمون ادامه بدیم. قطعه رزم مشترک با شعر و آهنگی از استاد پرویز مشکاتیان، کاری از ارکستر نوجوانان رودکی به مناسبت هفته جهانی سرطان. آفتابیم در کنار هم در جاده سلامت و سعادت قد کشیده و نورافشانی خواهیم کرد. خب من همه کاستوم های این جعبه مداد رنگی پیانویی رو ساختم. ببینید این نوت 84 هست از نوت 60 که نوت 2 بود شروع کردم، اینجوری شده 1 اکتاو و اکتاو بعد 2 اکتاو رو انگار مداد رنگی هاشو من اینجوری کشیدم و هر شماره‌ای که میزنم مداد رنگیش از این جعبه میاد بیرون. حالت یکش هم که حالت اولیه است. خب حالا توی کد نویسیش خیلی اینجا رو دقت کنیم. ما یه بلوکی داریم به اسم سویچ کاستیوم، میتونیم توش عدد بدیم، مثلا بگیم که برو 62، برو مثلا 64.
درسته؟ مثلا 74 ببین میره 74. حالا من کافی اینو بذارمش اینجا و این شماره نوت رو بذارم داخلش. شماره نوت رو بذارم داخلش. الان ببینید از من میپرسه که چه شماره‌ای، میگم که مثلا 64. ببینید 64 میپره اینجا، نوت شماره 64 مداد رنگی رو اینجوری بهمون نشون میده. حالا برای بعدیش خب این بلوک رو که من میذارم باید بشه مثلا 64 به علاوه 2 دیگه میشه 66. اینو میذارم داخلش و این رو میچسبونم اینجا. حالا ببینید 64. ببینید یک باگی وجود داره توی اسکرچ که من تا قبل از این جلسه نمیدونستم. این بلوک سویچ کاستوم خب با بلوک عملگر به علاوه ایراد داره، با دچار باگ میشه. وقتی که این به علاوه رو میذاریم داخلش انگار نرم افزارمون دچار باگ میشه، مشکل دار میشه. دقت کردید؟ و به جای اینکه مثلا 2 تا پله بره جلو 6 7 تا پله میپره جلو. مثلا یه عدد دیگه بگم، مثلا بهش میگم که 76. این بعدیش باید 76 78 بشه دیگه، یعنی بپره اینجا. خب اینو که میزنم 76ش درسته ولی چند تا میپره پله جلوتر و این باگ نرم افزار است. گفتم این بلوک متاسفانه با این عملگر به علاوه باگ داره، مشکل داره، یعنی ایراد نرم افزاری داره. خیلی وقتا ما تو اسکرچ خودمونم کد نویسی میکنیم و کد نویسیمون باگ داره که من تو جلسه 16 اون دوره آموزشی مقدماتی اسکرچ مفصل در مورد باگ صحبت کردم. الان ما یک باگ رو توی اسکرچ پیدا کردیم. اگر بخوایم اینو درستش کنیم خب هیچ چاره‌ای نداریم جز این که نکس کاستوما رو از این دستیه استفاده کنیم، از اینی که میره بعدی. فقط اینجا چون 2 تا پله میخواد بره جلو باید 2 تا بلوک بذارم. متاسفانه هیچ راه دیگه‌ای برای درست کردن این برنامه نبود و من مجبور شدم این کارو بکنم. 2 تا نکس کاستوم، اینجا دوباره 2 تا چون میخواد بره برای 4، بعد اینجا یه دونه، ببین اینجا یه دونه است، 4 تا 5 یه دونه، بعد اینجا دوباره 2 تا، یک که برگرده به حالت دیفالت. حالا درست شد. حالا دقت کنید این گام ماژورمون درست شد. اینجا رو میذارم رو ماژور، میگم از شماره مثلا 63 گام ماژور رو برامون بسازه. ببینید گام ماژور رو برامون ساخت و برگشت به حالت اول. دقت کردید؟ برای این یکی هم گام مینور هم باید دقیقا همین کارو بکنیم. یعنی اولش بگیم که کاستومش بشه کاستوم شماره نوت، بعد دیگه اینا به اندازه این گام ها استفاده کنیم. ببین از اینجا الان 2 تاست، تا این گام مینورمونم درست باشه. الان من اینو میذارم مینور، بعد کلیک میکنم و میگم مثلا شماره 62. خب فکر میکنم یه مشکلی وجود داره، اونم اینه که اینجاست. ببینید اینجا باید بلوک مینور رو میذاشتم، الان دوباره گام ماژور رو برامون ساخت. ببین مینور رو میذارم اینجا و اینم انسر رو میذاریم داخلش. خب الان فکر میکنم برنامه‌مون کامل درسته. ما میتونیم اینجوری روی این کلیک کنیم، بعد میپرسه که گام مینور رو از کجا میخواد شروع کنه. مثلا شماره 69. این شماره 69 گام مینور رو به درستی برامون ساخت و این کاملا درسته. حالا یه نکته دیگه ای هم که من متوجه شدم اینه که ما میتونیم مثلا اینجا عددهای مختلفی بدیم. ببین مثلا من میگم به جای اینکه محدوده 60 تا مثلا 72 رو عددش انتخاب کنم، مثلا بهش میگم 20. خب ببینید این کاستوماش میریزه به هم. به خاطر این باید از یه بلوک شرطی دیگه اینجا استفاده کنیم. خب از یک بلوک اگر در غیر این صورت، یعنی باید بگیم که اینجا اگر اون جوابی که کاربر میده خب بزرگتر از 59 و یه بلوک اندم میاریم و کوچیکتر از
کوچکتر از شماره مثلا 72 بود، کوچکتر از شماره 73 بود، اینجا میذارم 73 این کار رو انجام بده. اگر تو این محدوده نبود، خب یه پیغام به اون بده. پیغامش چی باشه؟ اینجا مثلا از این بلوک های لوکس استفاده میکنم، میگم یه پیغام به اون بده. به مدت مثلا 3 ثانیه به اون این پیام رو بده. حالا دقت کنید، مثلا من میگم که شماره 50، ببینید یه پیغام به اون میده، میگه بین 60 تا 72 رو انتخاب کن. بهش میگم 60، حالا درست شد. گام مینور نوت 2 رو برای اون درست کرد. دقت میکنید مثلا گام ماژور اینجا شماره نوت رو از من میپرسه، میگم 65. گام مینور نوت شماره 65 یا فا رو برامون ساخت. خب حالا که این پروژه گام‌های موسیقی در اسکرچ رو ساختیم، میتونیم با خلاقیت خودمون کارهای جالب دیگه هم انجام بدیم. مثلا من میخوام برنامه رو جوری تغییر بدم که تمپو و سازهای موسیقی توسط کاربر قابل تغییر باشه. به خاطر همین باید بیایم از این بلوک تمپو استفاده کنیم و بلوک سازهای موسیقی. حالا اگر اینجا دقت کنید میبینید 21 ساز قابل انتخابه. پس میتونیم توی متغیرها یک متغیر درست کنیم به اسم تمپو و یک متغیر درست کنیم به اسم اینسترومنت، به معنی سازهای موسیقی. بعد این بلوک تمپو رو میذارم اینجا، این بلوک متغیر اینسترومنت هم میذارم اینجا، یعنی دقیقا روی این قرارش میدم و اینجا قرار میگیره. حالا اینجا روی این کلیک راست میکنیم و میزنیم اسلایدری و دوباره کلیک راست چنج اسلایدر رنج. رنجش چند میتونه باشه؟ از 1 تا 21، یعنی 21 ساز موسیقی اسکرچ. تمپو هم دقیقاً به همین شکل، اینجوری کلیک راست اسلایدر، کلیک راست چنج رنج. میتونیم مثلا از 30 تا مثلا 90 تمپو رو تغییر بدیم. حالا قبل از اینکه این پرچم سبز رو بزنیم، اینسترومنت رو مثلا میذارم روی ساز شماره 9، تمپو رو میذارم ساز مثلا شماره 38، بعد میگم گام ماژور، روی این پرچم سبز کلیک میکنیم، مثلا میگم گام ماژور ر ماژور رو بساز. ببینیم اینجا باید بنویسم 62. حالا با ساز 9 و تمپو 38 اینو میسازیم. یا مثلا اینسترومنت رو میکنم شماره 12، تمپو رو میکنم 41، میگم گام مینور نوت سول رو برای من بساز. گام مینور نوت سول، اینجا پرچم سبز 67. پس این هم از ساخت پروژه گام‌های موسیقی در اسکرچ. گام‌های موسیقی بسیار مهم هستند، حتما این پروژه رو بسازید و بارها و بارها گام‌های مختلف رو امتحان کنید تا صداش خوب یادتون بمونه. حالا توی موسیقی ایرانی ما دستگاه‌های موسیقی هم داریم، یعنی قبلا تو جلسات قبل گفتم که موسیقی ایرانی به دلیل وجود رب پرده ها انگار مداد رنگی 12 رنگ شده 24 رنگ، چون فاصله هر نیم پرده به 2 تا رب پرده تقسیم شده. به خاطر همین ما خیلی میتونیم الگوهای بیشتری داشته باشیم نسبت به 2 تا گام موسیقی کلاسیک. توی موسیقی کلاسیک گام ماژور و مینور اصلی ها هستن که الگوشون رو اینجا میبینید، 1 1 نیم، دوباره 1 1 1 نیم، گام مینور 1 نیم 1 1 نیم 1 1. این الگوی این 2 تا گام هست. اما توی موسیقی ایرانی به دلیل وجود رب پرده ها الگوها خیلی بیشتر میشن. مثلا نوت لا شروع کرده تا نوت لا میبینید 8 تا. بعد برای هر دستگاه خب یه الگویی وجود داره برای انتخاب نوت ها توسط آهنگساز. مثلا لا سی کرون همینجوری رفته جلو میشه دستگاه شور. برای دستگاه همایون یه الگو هست، برای دستگاه ماهور، و اینجوری باعث میشه که ما دستگاه‌های موسیقی زیادتری داشته باشیم نسبت به موسیقی کلاسیک که 7 تا دستگاه اصلی موسیقی ایرانی هستن. خیلی ممنون از توجهتون. امیدوارم این پروژه گام ها رو خودتون بسازید و بارها باش تمرین کنید، چون خیلی مهم هست درک گام ماژور و مینور.